خدایور خدایورزاده وزیر سابق نقلیات تاجیکستان که ماه آگوست بعد به گفته مقامات قصد خودکشی از منصب برکنار شد، معاون رئیس نمایندگی شرکت ARS تعیین شده است. سامانه رسمی شرکت نوشت او مسئولیت نگهداری راهها را به عهده دارد. خدایورزاده در زمان وزیر نقلیات بودن از کار ARS متصدی نگهبانی و جمع‌آوری پول در راههای دوشنبه چنوق تنقید کرده گفته بود از بی‌مسئولیتی کارمندان شرکت در راههای دوشنبه خوجند تنبشوی به وجود می آید و ماشین‌ها تا 2-3 ساعت در نوبت می ایستند. ولی پس از 3 ماه آن در نشست خبری به خبرنگاران از کار شرکت ستایش کرده افزود اگر این راه پولکی نمی شد نگهداری آن را در سطحی که حال است نمی توانستیم اجرا کنیم. خدایور خدایورزاده از ماه ینور سال 2017 تا آخر ماه آگوست امسال وزیر نقلیات تاجیکستان بود. او را صبح 11 آگوست با زخم کار در بیمارستان استقلال دوشنبه بستری کردند. دادستانی کل تاجیکستان خبر داد که وزیر با سبب‌های عائلوی قصد خودکشی کرده است.